قرائت شاهاثر علامه باباجان غفورов تاجیکان. تاریخ قدیمترین قدیم عصر میانه و دوره نو. گفتاری 63. اثر تاجیکان شعله‌ای بود که به صحیفه‌های تاریک و فراموش گشته تاریخ ملت تاجیک روشنی انداخته، پدیده‌های خودشناسی و افتخار ملی را تکمیل داد. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان. انجام پروسس تشکل خلق تاجیک و سازمان دولتی او، دولت طاهریان، صفاریان و سامانیان، عصرهای 9 و 10. از افتکار فقط در عصرهای 9-10 قسم اساسی مردم شهرهای کلان ماوراءالنهر، سمرقند، بخارا و غیره به زبان فارسی گذشتند. چطوری معلوم است هنوز در عصر 10 در بخارا ادبیات مکملی فارسی زبان وجود داشت، ولی در قشلاق جایها، در جایهای دور از شهر و راههای کلان، در ناحیه‌های دوردست کوهستان زبان سغدی در عمل بود. به قول گیوگرافی عرب مقدسی، در آخرهای عصر 10 در روستک‌های بخارا، در دهه‌های تابعی بخارا به زبان سغدی گپ می‌زدند. سغدیان خود زبان دارند. زبان روستک‌های بخارا نیز تابعی آن است. خودی زبان خیلی لهجه ها دارد، ولی همه یکدیگر را می‌فهمند. آنجا امام اعظم محمد ابن فضل را دیدم که به سغدی بسیار حرف می‌زد. چطوری در بالا هم قید کردیم در سرگه زرفشان و علل خصوص در ناحیه شاخاب‌های سرگه آن لهجه‌های زبان سغدی در طول تمام عصرهای میانه وجود داشتند و یکی از آنها باشد در وادی یغناب، شاخاب چپ زرفشان در روزهای ما هم وجود دارد. اهالی سغدی زبان به زبان فارسی گذشته و آن بعضی عنصرهای زبان سغدی علل خصوص عنصرهای لکسیکی خود را داخل می کردند. عیناً با همین راه‌ها زبان فارسی از ناحیه‌های قدیمی تخارستان لهجه‌های محلی شرق ایرانی را از بین برداشت. خلاص زبان فارسی اول در شهرها و بعد آن در قشلاق جایها پهن شد که در این خیل جایها تا خودی عصرهای 10-11 هم بسیار آدمان زندگی می کردند و به زبان سغدی گپ می زدند. موافق روایت سیاحان عصر 10 و مأخذهای خطی همان دوره ها، زبان فارسی یعنی زبان تاجیکی به چند لهجه تقسیم می شد و مردم هر یک ناحیه و حتی شهرهای کلان با لهجه خود گپ می زدند. لهجه های سمرقند، هرات، نیشاپور، مرو، بلخ و غیره نامبر شدند. در عین حال لهجه های شرق به طفیل جدا شده ماندن خود، به طفیل مخصوص بودن تلفظ کلمه ها و بسیار استفاده شدن کلمه های زبان های شرق ایرانی از لهجه های غرب فرق کلان داشت. لهجه های شرق را فارسی و لهجه های غرب را عجمی می نامیدند و اصطلاح فارسی را خیلی بعدتر به لهجه های غرب نسبت می دادگی شدند. به عقیده زبانشناسان الکی در عصرهای 9-11 بعضی خصوصیت های زبانی به نظر می رسیدند که خاصی زبان امروزه تاجیکی بودند و آن را از زبان امروزه فارسی فرق می کناندند، ولی فقط پس از مرور 9,000 سال این فرقیت یک شکل معین را گرفته توانست. بسیار مسئله های مهمی تشکل و تکامل زبان تاجیکی هنوز مورد تحقیق عمیق زبانشناسان نشده است. مثلا حالا هم مسئله زمان و مکان تشکل این زبان بحثناک می باشد. و زبان تاجیکی در عصرهای 9-10 ادبیات بای به وجود آورده شد. به زبان ادبی تاجیک لهجه های خراسان و آسیای میانگی اساس گردیدند. زبان ادبی تاجیک نیز تشکل یافته
با آن زبان شاه اثرهای عالم شمولی ادبیات تاجیک و فارس نوشته شدند. رونق و رواج ادبیات بسا مهم و نمایان باشد هم فقط یک جهتی تشکل و تکامل زبان تاجیکی را تجسم می نمود. در عصرهای 9-10 در علم، در مدنیت مادی و معنوی دگرگونی‌های عمیق و عمل آمده، در نهایت کار باعثی به وجود آمدن مکتب و رویه‌های آسیایی میانه گردیدند. مدنیت ولایت‌های گوناگون تاریخ بیش از پیش به همدیگر شباهت پیدا کردن گرفتند. گرچند تشکل خلق تاجیک الکی در عصرهای 9-10 انجام یافته باشد هم در عصرهای من بعد نیز آن بی تغییر نبود. از یک طرف پروسس کنسالیداسیون خلق تاجیک، تقویت عمومی مدنیت معنوی و مادی آن به عمل می آمد، اما اصطلاح اجنبیان، پراکندگی فئودالی باعث پروسس هایی می شدند که برعکس پروسس های بالایی بودند. در تاریخ اتنیکی و مدنی تاجیکان مناسبت به قوم و طایفه های ترک زبان که مقام آنها در هزاره 2 میلادی یک بار بالا رفت بیش از پیش اهمیت پیدا می کرد. بین این خلقها قرابتی پیدا شد. آنها یک جای ضد دشمنان صنفی و اصطلاحگران اجنبی مبارزه می برند. در تمام نهضت‌های خلقی عصرهای من بعد، در نبردهای قهرمانانه ضد اصطلاحگران خارجی، ما تمام نمایندگان نیاگان خلقهای آسیایی میانه را، علل خصوص فرزندان 2 خلق نزدیک و همسایه خلقهای تاجیک و ازبیک را در یک صف پهلو به پهلو، کتف به کتف می‌بینیم. هر یکی از این خلقها به گنجینه مدنیت جهان دردانه‌های بی‌بهای خود را گذاشت. ما این سهم آنها را تدقیق می‌نماییم و در عین حال اظهار می‌داریم که آنها با همدیگر علاقه و رابطه زیست داشتند و به همدیگر تأثیر می‌رساندند. خلاص در عصرهای 9-10 در ماوراءالنهر و خراسان عمومیت عظیمی اتنا مدنی تشکل یافت که آن تقریباً پره به هیئت دولت طاهریان، صفاریان و علل خصوص سامانیان داخل می شدند. این عمومیت اتنیکی فقط در میانه‌های عصرهای 10-11 و یا خود در نیمه اول عصر 11 صاحب نام شد. به قول بیهقی سال 435 1043-44 یکی از مقربان سلطان گفته است: ما که تازیک هستیم، تا این دم تازی گفته عربها را در نظر داشتند. خود همان بیهقی روایت می کند که در محاربه نزد دندانکان سال 1040 هندو و عرب و کردها فرار کردند و تنها سربازان تازیک با جسارت جنگیدند. خلاص در نیمه اول عصر 11 اصطلاح تاجیک نام آن خلقی گردید که در آسیای میانه و خراسان تشکل یافت. انجام پروسس تشکل خلق تاجیک و سازمان دولتی او، دولت طاهریان، صفاریان و سامانیان، عصرهای 9 و 10. آید به مسئله پیدایش و انکشاف زبان ادبیات کلاسیکی تاجیک. عصر 10 و عصرهای من بعد از دوره‌های نشأ و نمای ادبیات کلاسیکی تاجیک و فارس حساب می‌یابند. آثار ادبیات بدیعی اکثراً اثرهای منظوم، اثرهای تاریخی و علمی که در این دوره به وجود آمدند، در حیات مدنی مردم ماوراءالنهر، خراسان، ایران غربی، هندوستان شمالی و بسیار مملکت‌های شرق نزدیک و میانه رول کلان بازیدند. به توسط ترجمه روسی و زبان‌های اروپای غربی امروز یادگاری‌های ادبیات کلاسیکی تاجیک و فارس ثروت مدنی بسیار خلق‌های جهان گردیده‌اند و به گنجینه عمومی دردانه‌های قیمت‌بهایی که انسانیت اندوخته است داخل شده‌اند. مسئله پیدایش این ادبیات و پیدایش و انتشار زبان آن
بیشبه هم برای شرق شناسان و هم برای دایره وسیع اهل علم و ادب از مسئله های خیلی مهم حساب می یابد. برای درستر فهمیدن این مسئله پیش از همه لازم می آید که به وضعیت تاریخی و مدنی ایران و آسیای میانه در عصر 10 و عصرهای پیشینه، به تاریخ زبانهای ایرانی و آثار خطی مردم ایرانی زبان مراجعت کنیم. اصطلاح ایران و آسیای میانه از طرف عربها و مسلمان کنانی اهالی مملکت‌های ضبط شده عصرهای 7-8 و دوره‌های بعدینه، پیوسته با نیست کردن آثار خطی قدیم و الفبای مردم گوناگون ایرانی زبان، الفبای پهلوی در ایران، سغدی و خوارزمی در ماوراء النهر، باختری در باختریه تاریخی تخارستان و به عوض آنها زوراً جاری کردن زبان و الفبای عربی به وقوع می آمد. اگرچه در ناحیه های جداگانه ایران، مثلا در ولایت های نزد بحر کاسپی، آسیای میانه، خوارزم، سوخت و ترکستان شرقی، خطی پهلوی، خوارزمی، سغدی، مانی، نصرانی در دوام یک چند عصر بعد از اصطلاح عربها تا درجه نگاه داشته شده باشند هم، در برابر تدریجاً به دین اسلام گذشتن اهالی امکانیت‌هایی وجود داشتن و انکشاف یافتن خطهای غیر عربی همانا سوس شدن می‌گیرند. اثرهایی که با الفبای غیر عربی نوشته می‌شدند با یک خود شکل ظاهریشان در شعور مسلمانان به عقیده‌های دینی قدیمه خلاف اسلام علاقه پیدا نموده بیرحمانه نیست و نابود کرده می‌شدند. زبان عربی، زبان طبقه بالای خلافت و دین حکمران آن، چون اسلحه متمرکزانی حاکمیت و حکمرانی ایدئولوژی اصطلاحگران عرب خدمت می‌کرد. سال 81 هجری 701 میلادی زبان عربی زبان دولتی اعلان گردیده به تدریج کارگزاری و مکاتبه رسمی ولایت‌های تحت تصرف خلافت به همین زبان گذرانیده می شود. سفالپاره‌های الفبای عربی ثبت شده که از حفریات ارخئولوژی مرو یافت شده اند و ظاهراً به عصرهای 7-8 تعلق دارند، نشان می دهند که در مرو تکیهگاه مأموریت خراسانی و ماوراء النهری عرب به مقصد تیار کردن عملداران عربیدان تعلیم زبان و خط عربی را جاری کرده بودند. موافق معلومات الجهشیاری از سال 742 دانستن زبان و خط عربی برای مأموریت خراسان و همچنین ماوراء النهر که تحت اداره حکومت خراسان قرار گرفته بود حتمی و مجبوری گردید. در برابر این در مکاتبه رسمی نه تنها نمایندگان حاکمیت عرب بلکه حاکمان محلی هم لااقل هنگام علاقه با مأموریت عرب از زبان عربی استفاده می بردند. این ادعا را مثلا قدیمترین سند عربی زبانی از حدود ماوراء النهر یافت شده نامه مشهور شاهی سوخت حاکم سمرقند دیواشتک به حاکم عربی خراسان 718-719 نیز می تواند تصدیق نماید. زبان عربی در این دوره نه تنها در مکاتبه و کارگزاری بلکه در ادبیات علمی، در نظم و دیگر ساحه‌های مدنیت خطی مردم ایرانی زبان جاری کرده می شود. رساله های علمی و اثرهای سرشماری بدیعی به زبان عربی نوشته نمایندگان ولایت های گوناگون ایران و آسیای میانه چنانچه ابن المقفع 721-757 نام فارسیش روزبی، ابن خردادبی 820 قریب 912 و الطبری سالی وفاتش 923 از فارس، الخوارزمی 780-847
و البیرونی 973048 از خوارزم، بشار ابن برده 710-784 از خراسان، الخریمی عصری 8 از سوخت، ثعالبی 961-1038، نرشخی عصری 10، ابن سینا قریبی 980-1037 از بخارا و غیره معلوم و مشهورند. ثعالبی در اثر خودش یتیمت الدهر درباره 119 شاعری که در خراسان و ماوراء النهر در زمان حکمرانی سامانیان زندگی کرده به زبان عربی شعر ایجاد کرده اند معلومات داده است. البته قسم زیادی این شاعران به طبقه اعیان و اشراف و دایره های رسمی حکمران منصوبند. این هم معلوم است که شاعر ابو نواس 742 قریب 812 که خود فرزند فارس دختر است و شعرهایش را در دربار هارون الرشید به زبان عربی ایجاد کرده است، موافق معلومات تاریخی سیستان در شعرهایش کلمه های فارسی را هزل‌آمیزانه داخل کرده است. به مدنیت خطی مردم ایرانی زبان داخل شدن زبان عربی، البته زبانهای زنده ایرانی اهالی ایران و آسیای میانه را از بین بردن نتوانست. زبان عربی به صفت زبان ادبیات خطی تنها در بین قسمت مقداراً ناچیزی طبقه اشراف، شاعران و عالمان دربار رواج یافته بود. عامه وسیع اهالی شهر و دهکده های ماوراء النهر، خراسان، سیستان، ایران غربی باشد به زبان مادری صحبت می کردند و این زبان سرود و داستانهای قهرمانی ایجاد می نمودند. زبان عربی برای آنها همیشه بیگانه ماند، ولی با سبب‌های در بالا آورده شده ایجادیات بدیعی مردم ایرانی زبان در عصرهای اولی حکمرانی اسلام در خط انعکاس نیافته و از این رو آثار خطی آنها برای نسل‌های آینده باقی نمانده است. در حیات تاریخی و مدنی و ادبی خلق‌های ایران و آسیای میانه رولی نسبتاً مهم را زبان بازیده است که در سرچشمه ها با نام زبان پارسی یا زبان فارسی آورده می شود. با این زبان ایجادیات دهنکی خلق بیشک و شبهه هیچگاه حتی در زمان اصطلاح عرب ها هم قطع نشده است. اما از آنجا که این ایجادیات بدیعی در خط عربی ثبت نگردیده است، قریب تماما نامعلوم مانده، تنها از روی بعضی معلوماتی پراکنده‌ای که اکثراً از اثرهای جغرافیدانها و مورخان عربی زبانی عصرهای اولی حکمرانی اسلام به دست آورده شدند محاکمه راندن ممکن است. مثلا موافق معلومات الجاهیز سال وفاتش 869 شاعری اصلا فارسی عصر 7 ابن مفرخ در بصره به تمسخر توده آدمان با کلام موزون فارسی جواب گفته است. برتولد دو بیته فارسی به خرابه های سمرقند بخشیده را که ابن خردادبی عصر 9 و اول عصر 10 حفظ نموده است قید می کند. برتولد همچنان معلومات طبری را درباره شیخ‌های مراغه که شعرهایی به فارسی ایجاد کرده محمد ابن بایس را وفاتش میانه های عصر 9 می خواندند خاطر نشان کرده است. دیگر معلومات طبری در سنه 727 728 و 737 آید به سرود هزل‌آمیزی که ساکنان بلخ درباره هجوم بیبراری قایم مقام عرب در خراسان اسد ابن عبدالله به مقابل مردمی به شور آمده کوهستان ختلان ایجاد کرده اند در فصل گذشته ذکر گردید. قرینه این معلومات و خود خراکتر سرود نشان می دهد که وی از بین خلق برآمده است. همین طور شبهه نمی ماند که
در ابتدای عصر 8 زبان زنده اهالی بلخ و یا قسمی آن زبان فارسی بوده است. ایجادیات بدیعی به این زبان بی شبهه در بین مانوی ها نیز وجود داشت. این را 2 پارچه شعری به خط مانی نوشته شده که از روی خلاصه پروفسور خینینگ به قلم یکی از همزمانان رودکی تعلق دارد تصدیق می کند. شرایطی به میدان وسیع حیات سیاسی و مدنی برآمدن زبان فارسی و برای در خط عربی تجسم کردن آن پیش از همه در ولایت‌های شرقی خلافت در ماوراء النهر، خراسان، سیستان پیدا شده بود. محض در همین جاها اولین دولتداری مستقلی طاهریان 821 873، صفاریان 873 903، سامانیان 875 999 به وجود آمدند و اعیان و اشراف فیادلی محلی و دایره های طرفدار آنها زبان مادری خود، زبان اهالی محلی، زبان فارسی را به صفت زبان دولتی و ادبی پیشنهاد کرده با همین راه استقلالیت سیاسی و مدنی خود را در نزد خلافت عرب تأکید و تایید می نمودند. از این رو طبیعی است که اولین کوشش های ثبت خطی این زبان به واسطه الفبای عربی در سرزمین ماوراء النهر، خراسان و سیستان به وقوع پیوسته است. با علم کی، در کجا و از طرف کی در تألیف اثرهای بدیعی فارسی استفاده شدن الفبای عربی معلوم نیست، اما روشن است که خود زندگی، شرایط تاریخی ماوراء النهر، خراسان و سیستانی تا عصرهای 9-10 با زبان محلی به وجود آوردن خط و ادبیات خطی را تقاضا می کردند. هرچند معلومات سرچشمه ها کاملا صحیح و انیق نباشند هم، به هر حال می توانند وضعیت معینی تاریخی را که در آن پرسیس زبان ادبی عربی را تنگ کرده برآوردن زبان فارسی به وقوع می پیوست خیلی روشن نشان دهند. معلومات نسبتاً مشهور و پرارزشی که این امر واقعی را به درستی عکس می کند در تاریخ سیستان ثبت گردیده است. در سرچشمه مذکور در باب هجوم یعقوب ابن لیث صفاری به هرات 867 چنین آورده شده است: شعرا به شرف او شعرهای عربی گفتند. الله شهریان و روستاییان را با سلطنت یعقوب قابل و قادر شرفیاب گردانید. چون این قبیل شعر بخواندند، یعقوب که مردی ناخوانده‌ای بود از معنی آگاه نشد. محمد بن واصف حضور داشت. او دبیر دیوان سفیر بود و شخص مؤدب. آن وقت نامه پارسی نبود. یعقوب بگفت: چرا آن گفت که من نمیفهمم؟ پس محمد بن واصف شعری پارسی گفتن گرفت و اولین کسی از عجم بود که شعری پارسی گفت. در این معلومات سبب‌های از شعرگویی عربی به شعرگویی فارسی گذشتن شاعران محلی جالب دقت است. به نماینده حکمران محلی یعقوب ابن لیث شعری به عربی گفته شده بیگانه و نافهم است. در سرچشمه ها اینچنین دیگر شاعران این دوره که به زبان فارسی شعر می گفتند ذکر گردیده، پارچه های علاهیده از آثار بدیعی آنها آورده شدند. قابل قید است که قریب همه این شاعران در ماوراء النهر، خراسان، سیستان، ولایت هایی که در حدود آنها پرسیسی تشکل خلق تاجیک به وجود می آمد تولد یافته عمر به سر بردند. انکشاف پرشکوه ادبیات کلاسیکی تاجیک و فارس مخصوصاً از دوره سامانیان، از دوره‌ای که رودکی آخر عصر 9 میانه عصر 10 و فردوسی 933 934 1020 یا 1025 و این چنین همزمانهای آنها
دقیقی سالی وفاتش 977، ابوالحسن شهیدی بلخی، ابو شکوری بلخی و دیگران اثرهای پرقیمتی بدیعیشان را به زبان فارسی ایجاد کرده اند سر می شود. با وجود آمدن اولین اثرهای نثری ادبیات کلاسیکی تاجیک و فارس نیز به همین زمان و محل تعلق دارند که در بین آنها پیش از همه اثرهای زیرین را باید نام برد. یکم، مقدمه ابو منصوری شاهنامه که سال 957 در توس خراسان نوشته شده است. دوم، داروشناسی موفق هیروی در زمان حکمرانی منصور ابن نوح 961-976 در بخارا نوشته شده است. سیوم، حدود العالم اثر جغرافی مؤلفش نامعلوم که سال 982-983 در گرگان شمال و غرب افغانستان امروزه به تعریف آن شروع کردند. چهارم، اثر جغرافی ابوالمؤید بلخی که با نام عجایب البلدان و یا کتاب عجایبات بحر و بر مشهور است. از میانه‌های عصر 11 ادبیات کلاسیکی تاجیک و فارس با یک قطار اثرهای اوریجینالی تاریخی مانند زین الاخبار ابو سعید گردیزی تعریفش در بین سالهای 1048 و 1052، تاریخ بیهقی ابوالفضل بیهقی سالی وفاتش 1077، تاریخ سیستان مؤلفش معلوم نیست، قسم اساسیش به نظر ما در نیمه دوم عصر 11 نوشته شده است، بای می‌گردد. انجام پروسس تشکل خلق تاجیک و سازمان دولتی او، دولت تاپریان، صفاریان و سامانیان، عصرهای 9 و 10. شما گفتاری 63 را از کتاب علامه باباجان غفورов تاجیکان شنیدید. عبدالرشید خوجم خلافخان، کارگردان شیرعلی نغزلی.